درود بیکران بر شما دوستان عزیز. در بخش دیگر از برنامه شعر قصه ها، شعر قصه نوروزی نامه اثر میرزاده عشقی را برای شما روایت خواهم کرد. میرزاده عشقی شاعر دوران مشروطیت، روزنامه نگار و نویسنده جسور ایرانی است. نام اصلیش سید محمد رضا کردستانی بود و در آذر ماه 1273 خورشیدی در همدان زاده شد. عشقی گاه گاهی در روزنامه ها و مجلات اشعار و مقالاتی منتشر می کرد که بیشتر جنبه وطنی و اجتماعی داشت. شاید شعرهای عشقی به علت عمر کوتاه شاعریش هیچگاه مجال پخته شدن پیدا نکردند، اما صراحت لهجه، نکته بینی و تحلیل بسیار فنی او در مورد تحولات سیاسی و اجتماعی دوره خودش بسیار مشهود است. به عقیده بسیاری از مورخین، عشقی از مهمترین روشنفکران پس از مشروطه و از جمله اولین ادیبان معاصر ایران بود که به مقوله شعر نو توجه نمودند. از جمله آثار وی میتوان به اپرای رستاخیز شهریاران ایران و کفن سیاه اشاره کرد. وی که زبانی آتشین و نیشدار داشت، در روز 12 تیر ماه 1303 شمسی به علت مخالفت‌هایش با سردار سپه و جمهوری پیشنهادی او در تهران هدف گلوله افراد ناشناس قرار گرفت و در 31 سالگی چشم از جهان فرو بست. منظومه نوروزی نامه عشقی یکی از قدیمی ترین آثار اوست که 15 روز پیش از فرارسیدن بهار به نام هدیه نوروزی در استانبول سروده شده است. نوروزی نامه در توصیف بهار استانبول آغاز می شود، آنجا که عشقی سوار بر کشتی عازم مدا، مکانی در شهر استانبول است. در اینجا شاعر به توصیف عشق و دلدادگیش به زیبارویی می پردازد که سرانجام این عشق از سوی معشوق ناکامی و نافرجامی است. شاعر محزون و دلشکسته به گوشه عزلت پناه می برد و شب همه شب در رنج و فکر و پریشانی است که سحرگاه خوابی خوش می‌بیند و طالع آن را فرخنده می‌پندارد. در اینجا به مدح موسم نوروزی و اثر مصفای آن در عالم می‌پردازد و عادات و رسوم نوروزی ایرانیان در روزگار باستان و شکوه فرهنگ نیاکان کهن را بیان می‌کند. در پایان با تبریک عید آرزوی پیروزی و روزگاری خوش برای ایرانیان دارد. در این برنامه به دلیل طولانی بودن شرح و توصیف‌ها برخی ابیات حذف یا تعدیل گردید. بتا دیشب در آن کشتی که بردی بر مدا ما را، نمی دانم خدا می بردمان یا ناخدا ما را. همی دانم که راند از آن خطر دیشب خدا ما را، ندیدی چون کشاندی سیل موج از هر کجا ما را. به هر غلطاندن کشتی نمودی جا به جا ما را، خدا دیگر چون این شب را نیارد بر کسی روزی. در آن حالت تو ای مخیره بودی موج دریا را، من از عشق تو از خود رفته محرومان تماشا را. بودم غرق تماشای تو ماه سرو بالا را، فشاندی باد بر رویت دو زلف مشک آسا را. فتاده بود عکس مه بر آب و این عجب ما را، که مه دیگر چه افروزد همانا چون تو افروزی. هوا وا ماند زاشوب و به ساحل شد قرین کشتی، من از مرسوم هر روزی ز کشتی چون برون گشتی. به پیرامونت می هشتم قدم هر جا که می هشتی، ز هر راهی که می رفتی ز هر جایی که بگذشتی. ز هول عشق قلبم در تپش مانند زرتشتی، گه آتش پرستیدن به روز عید نوروزی. خرامنده درختی بود بلند اندام دلجویت، نقاب نازکی نت را هوای باد از رویت. کشاندی و برفشاندی ز زیر وی برخ موید، تو در پیش و من از پس تا عیان شد کوچه کویت. چو خلوت دیدم آنجا را سبک بشتافتم سویت، بنا کردم بیان عشق با رمزی و مرموزی. به شب اندر شبستانم به روز اندر دبستانم، ز فکر تو چسان خوابم ز ذکر تو چسان خوانم. چه کردستی به من ای مه که آنی بی تو چون مانم؟
بود عمرم چو زنجیر و شود عالم چو زندانم. تو میدانی چه کردستی به من خود نمیدانم. شبم روز است و روزم شب، از این خود به چه به روزی. ز رنگ چهره ام بین در چه حالی اندرم رحمی. چو مرغی پر گشودم سوی تو بال و پرم رحمی. مزن سنگ جفا ای دوست، مشکن شهپرم رحمی. گرفته آتش عشق تو از پا تا سرم رحمی. امان آتش گرفتم یار، بر خاکسترم رحمی. نگاه رحمت از چه سوی ما لختی نمی دوزی. نگارا عاشقم من سخت، و این بود ماجرای من. به درد آمد ز هجرت جان، به دست آورد وای من. همانا می روم از دست، فکری کن برای من. به آخر نارسیده بود هنوز این حرف های من. که تو آغاز کردی حرف، و بند آمد صدای من. ابا یک لحجه زیبا و سیمای برافروزی. به آهنگی که می فهمان می ترسی، که تا مردی مبادا در سخن بیند با ناآشنا مردی. که ای آن کس پی چندیز پیرامون من گردی. شنیدم مردم عشقی، و عشقی نام خود کردی. ولی هیهات کین گرمی، به کف ناید بدین سردی. کنون بسیار مانده تا تو درس عشق آموزی. نه تنها ذاتش عشق من اندر تو شرر باشد، مرا هم از تو عشقی در دل و فکری به سر باشد. ولی دانم که بس این راه را کوه و کمر باشد. خود این راهیست پر خوف، و بسی در وی خطر باشد. که عشق است آتشی سوزان، بل ذاتش بتر باشد. همانا در دل این آتش میفروزان که می سوزی. من از آن روز می ترسم که چون با ما به مهرائی، به رسم عشق لوح دل ز نقش من بیارائی. به حکم عشق آزاری سپس چون دست دنیایی، مرا از تو جدا سازد، تو دور از من چه بنمایی. نه من بی تو بیاسایم، نه تو بی من بیاسایی. گر این پندم پذیری، عشق من هرگز نیندوزی. همان روز است می بینم که ما هر دو به ناکامی، ز هجر یک دیگر تلخین به سر آریم ایامی. نه من را تا به هجر تو، نه تو بی من بیارامی. در این بین ای بسا هر دو بمیری من در آلامی. جوانی من تبه گردد به ناکامی و بدنامی. حذر کن زین سوانه دیده چون بر عشق من دوزی. هنوز عکس صدا آید به گوشم زان صدایی را، که با آن راندیم از خود چو بی خیری گدایی را. چو گفتی دور شو از من، همانا من دوایی را. که جستم بهر دفع میکروب آشنایی را. جدایی بوده است ای دل، غنیمت دان جدایی را. گر این درمان نبپذیری، کشد این دردمان روزی. نمیدانی چه بر من رفت از آن رفتار دلدارا. سپس چون رو به خانه رفتی و بگذاشتی ما را، خدا داند که در آن راه پیمودن تو هر پا را. که بر می داشتی در خون همی غلطید دل یارا. چو در به در رسیدی و نگاه آخرین ما را، نمودی و درون رفتی و در بستن دنیا را. تو خود گفتی گرفتاندم به خود دنیای اندوزی. تو رفتی و برفتم من هم از خود کنج دیواری. به درد خود گرفتار و ز درد این گرفتاری، نهادم قلب خود لختی به درب خانه اتباری. کشید آه و کردم این ندا با ناله و زاری. من از پروانه نی بیشم، تو از شمعی چه کم داری. همان گونه که سوزاندی مرا، خود نیز می سوزی. گرفتم آن سپس راه خود، و رفتم به کار خود. مزار است ارچه بی تو خانه، رفتم بر مزار خود. نشستم گوشه غمگین ز وضع روزگار خود. کشیدم آه چند اول ز دوری دیار خود. سپس افتادم اندر فکر بی مهری یار خود. به خود گفتم که از این کرده پشیمان می شود روزی. همه آن شب نخفتم تا صبح، و دیده نی بستم.
مگر وقت سحر کندک ز فکر و غصه وارستم، رو بودم خوابان در خواب دیدم با تو بنشستم، بساط عشق دست دسته و دست تو در دستم، در این اثنا از آن خواب خوش از فرط خوشی جستم، به خود گفتم که بر این خواب باشد فال فیروزی. چو فردا روز نوروز است و نوروز جهان آید، رود این سال فرتوت و یکی سال جوان آید، از این خوابم چنین یابم که سالی خوش روان آید، که آن نامهربان یارم به خوابم مهربان آید، اگرچه من حکیمم این سخن لغوم گمان آید، به نزد من زمان یک رنگ و یکسان است هر روزی. ولی امروز هست آن روز تاریخی و دستانی، که عالم برکند این رخت چرکین زمستانی، به جای آن به خود پوشد حریر سبز بستانی، به ویژه ای خوشا نوروز و این شهر کوهستانی، صفای منظر دریا ز وضع جنگلستانی. سخن این بود که شب فارغ شد از رخت سیه روزی، سحر باز آفتاب آمد به روز آورد دنیا را، مطلا ساخت کهسار و تلالو داد دریا را، زرفشان کرد دامان قبای سبز صحرا را، تو همچون آفتاب آخر برون آ لحظه یارا، که با این آفتاب عالم بتر از شب بود ما را، سزد تو آفتاب آیی و روز ما بیفروزی. بیا ای صبح نوروزی نظر کن منظر ما را، ز نور تازه خورشید فرش سرخ دریا را، درختان را شکوفه زیورین کرده سراپا را، کشیده زان میان سروی به هر سو راست بالا را، نسیمی میوزد خوش تازه سازد روح دنیا را، بهارانه دهد بر ما نوید مرگ سرما را، درخشان کرده دریا را، زرفشان کرده صحرا را، طبیعت گویا خندد چو بیند وضع حالا را، فرا بگرفته بانگ قهقهش این دشت زیبا را، نگارینا بیا بشمر غنیمت این تماشا را، که عالم را چنین خرم نمی بینی به هر روزی. بمانند چنین روزی به پیشین عهد در ایران، به نام پاک شد زرتشت سبزه در چمنزاران، مقدس بودست و مرزبان در مرز با یاران، نشستندی و خواندندی ثنای هرمز آثاران، که خود این سبز نوروزی ما رسمی است زان دوران، که ای سبز فراوان ما نما این سال نوروزی. به زیور ساحت آتشکده چون هجله کردندی، ز عشق هرمزان هجله به آتش سجده بردندی، به نام پادشاه اسران پس باده خوردندی، به لشکر نیزه دادندی و کشورشان سپردندی، بلی اینسان نیاکان من جهان را سر ببردندی، که دائم نامشان بودی قرین با فتح و فیروزی. بیا یارا که هن همچون به سر آورد عمرش دی، همه ایرانیان نوروز را از یاد بود کی، به پا سازند از مازندران و شوش و ملک ری، بساط هفت سین چینند و بنشینند دور وی، همه از شوق سال نو به لب گیرند جام می، که می خوش باد امروز و مبارک باد نوروزی. خداوند این نگه دارنده ما را نگه دارد، گذشت آنگه که می گفتند می خوردن گنه دارد، بزن جامی به جام من چه خوش زویی قدح دارد، خوشا نوروز شان و روزشان خوش در چنین روزی، که بر ایران و ایرانی مبارک عید نوروزی، که بر ایران و ایرانی مبارک عید نوروزی.